پیغمبر اسلام منزل را مرکز زندگی میدونه. نشاط تو این خونه نی، فاتحش خونده. این خونه که به این منطقه پیغمبر میگه 3 چیز نباید توش باشه. نباید باشه 1 ضرب، 2 شتم، 3 طنز. اگر نیست تو خونه دون، خونه اسلامی انسانی داره. اگه هست برید ریشه‌شو بکنید. تو خونه مرد و زن مسلمان که بچه‌ای هم داشته باشن 3 چیز نباید باشه. یکی ضرب، یعنی برخورد فیزیکی. چرا دست سبکی میکنید تو خونه؟ نمیدونسته جرمه؟ میدونید ضرب جرمه؟ جریمه داره. اگر زدی تو صورت بچه سرخ شد، 1 مسقال و نیم تلاوت بدی. شتم یعنی چه؟ یعنی حرف خارج از نظافت. تو منزل برادر، منزل مثل مسجد مقدسه، حسینیه مقدسه، منزل هم همینطوره. 3 که نباید باشه ترس. ترس یعنی صدا دا بلند کنی تو خونه که بچه بترسه بیا این کارا نکنه، که خانم بترسه